السلام علیکم دوستا، چی احوالین؟ خوبین؟ بخیرید؟ امید منم جور و صحتمند باشید. بسیار زیاد خوش آمدید به یک ویدیو جدید از ما. دوستا در امروز نه ویدیو ما برای شما ریویو کردنی است، یعنی که انباکسینگ منین یک بسیار ریزه و مناسب اینورتر که شما میتونید از چی آرتما بجلی شما باره از او استفاده بگیرید. این بسیار خوب اینورتر است و بسیار ریزه است و در قیمت خو هم بسیار مناسب است. اگر شما در چینل از ما نو هستید خود چینل از ما را ضرور سابسکرایب کنید و بیل آیکن هم ضرور دهید، چرا ما در چینل این رقم ویدیوهای تکنیکال و انفورماتیو برای شما همیشه میریم. خب بریم ویدیو را شروع کنیم که زیاد وقت شما ضایع نشونه. خود دوستا ای است بولت اکس کرون بولت اکس که نام از اینورتر است. شما بنزدیک است فیچری وال ماونت هم داره که شما ای را در دیوال هم فیت میتونید. LCD و LED دیسپلی دارد. از او بعد که است شما بنزدیک 10 امپیر و 20 امپیر وریبل AC چارجر دارد. از او بعد که است شما بنزدیک 50 امپیر PWM چارجر دارد که از سولار که است باتری شما را چارج منه که دیگه اینورتر دیگه UPS ها نداره. هر اینورتری کمپانی والا کی در بازار سودایی است اونا که است من خزاول سولار چارج کنترلر داره و او یو پی اس ها که در اینجا دکانه جور میشه اونا هیچ کدامش من سولار چارج کنترلر نداره. خود دوستا بریم کم که است در غور و دانه اسپسیفیکیشن و فیچرهای از این اینورتر تو کنیم که در اصل چیز اسپسیفیکیشن و چیز فیچرها داره. از او پیش که است دوستا برایشون قیمت از این اینورتر را بگم. این قیمت از این اینورتر که است در 16,000 روپیه است، بسیار مناسب قیمت است و مو که است شما را این اینورتر هم دلیوری هم دیده میتونیم. شما در این نمبر که است فون کده آردر خود دیده میتونید مورا. دوستا ای است اسپسیفیکیشن از این اینورتر. کپاسیتی است 1200 VA 920 وات، یعنی 920 وات لود شما بلیزی انداخته میتونید. اینپوت ولتیج ازی است 230 ولت AC و ولتیج رنج ازی است 90 ولت تا 280 ولت AC که است شما 90 ولت تا 280 ولت AC که ایر شما بیدید بسیار در نورمال طریقه کار مونه. این هم بسیار خوب کارآمد است. Output voltage regulation battery mode ازی است 10% voltage regulation line mode ازی است 80 تا 280 ولت AC همون در دبار لکایی بود 80 تا 280 ولت AC که شما بیدید بسیار در نورمال طریقه کار مونه. ترانسفر تایم ازی است 20 میلی سکند، یعنی در 20 میلی سکند که است بجلی شم که بوره ای که است بله UPS در 20 میلی سکند که است لاین شم بدل مونه. ویو فرم ازی است سیمولیتید ساین ویو. سولار چارجر که در بین ازی لگیده است. چارجینگ کرنٹ که است 50 امپیر مکس، یعنی 50 امپیر که است کرنٹ داده میتونید شما از سولار اینورتر که است. مکسیمم پی وی اری اوپن سرکیت ولتیج یعنی 45 ولت سی که است سولار که است بله اینورتر شم که باید قدی 45 ولت سی که است شما را باتری شما را چارج منه. باتری که است شما قد از یک دن لگنده میتونید 12 ولت سی، یعنی باتری ولتیج هم لکایی است. فلوتینگ چارج ولتیج یعنی که باتری شما را تا 13.7 ولت سی که است چارج منه. بسیار درمیانه سایز است. یک است در باتری شما زیاد نقصان نمیده. مکسیمم AC چارج کرنٹ ازی است که است 10 امپیر اور 20 امپیر، یعنی 20 امپیر. 10 امپیر هم باتری شما چارج میتونید، 20 امپیر هم شما باتری چارج میتونید. فرق منه در مطابق باتری خم شما که است ایر سلکت، یعنی در مطابق باتری است شما ایر انتخاب میتونید. فیزیکال دیمنشن که است این سایز زیر نشان داده که 325 یعنی بای 280 که است سایز ازی است. 116 که است موتایی ازی است در حساب گفته. نیت ویت ازی است 3 کیلوگرم. اپریتینگ انوایرمنت ازی است اپریتینگ تمپریچر ازی است 0 سلسیوس تو 40 سلسیوس، یعنی که از 0 سلسیوس تا 40 سلسیوس درجه حرارت را که است کار مونه. استوریج تمپریچر ازی است 15 سلسیوس تو 50 سلسیوس، یعنی که از 15 سلسیوس تا 50 سلسیوس که یک است در گوجه منده باشه هیچ کدام مشکل نمایه کار مونه در نورمال طریقه کار مونه. خب بریم یال که سیر تست از انباکسینگ کنیم که زیاد دیر نشنه ویدیو لانگ جور میشه.
خب دوستا ای است اینورتر از مو که نامش است کرون بولت اکس و ای هم است وارنتی کارت که 1 سالم پورا وارنتی داره اینورتر. خب بریم اینورتر رو واسه کنیم که خود اینورتر چی چیز داره. دیگه چیز قد خود از این نمایه، فقط یک وارنتی کارتش ما یک خود چیه دیگه. خویی هم است لوگوی کرون بولت اکس. در روی از یک چندان بطن است که شما قد از این بطنش سیتینگش دل بدل میتونید. از بعد که است یک بطن کلر داخلی است، این بطن پاور آن آف مونه دیگه. یک LCD داره ای. خوی پشت از یمینی تارای خود بطری از دی است که 12 ولت والا تارایه در بطری میلگه. و از بعد که است این یک چندان فیوز است که DC فیوز است. در پشت از خود از اینورتر این DC فیوز است. از بعد اگزاست فین است. اینشم اوتپوت خود UPS است که مالود خانه خلنگان دنبالشی هم جای سولر است که سولر تارای اینج دزی لگیده میشه. از بعد که است ای تار سیاه که است اینپوت خود UPS است. از بعد یک بریکر داره که شورت سرکیت و اوورلود کنترل منه. این اینورتر بس همی قصد چیزا داره. بازم که است بسیار خوب اینورتر است، بسیار خوب کارآمد داره. خود دوستایی هم است دیسپلی اینورتر از مویال ما دانه بچنایش زده شمار سیتینگ های از نار نشو میدم. اینپوت از مو زیرو است چر که وابدا والا بجلی ندده مورا اینجی که است بجلی اجنیه. اوتپوت از مو 239 240 ولت داده رایی است. ایرمان دا بیتری لگندم که است توری المور از بیتری لود داده راییه. الما بچنایش بدل داریم. پیویر نشان میده. پیوی که است مو سولر نلگندیم زو خاطر 00 نشان ده راییه. بیتری از مو 12.2 ولت است. اوتپوت از مو 50 هرتز اوتپوت میده درو. اوتپوت پرسنتیج لود از مو که است 9% 60 وات لود از مو است. اوتپوت وات یعنی 60 وات است. 60 وات لود انداخته مو بنیزی. خود دوستا شما اگه وابدهشم لگنده باشد از اینورتر اینج نشان میده، علامت وابدا نشان میده. اگه سولر هم لگنده باشد اینج علامت سولر که است نشان میده. نشانی سولر که است نشان میده اینجی. بس این قسم بوده اینورتر کارآمد این قسم دیگه. دوستان ویدیو از مو خوش آمد. ویدیو از مو را لایک کنید، کامنت کنید و شیر هم ضرور کنید خد دوستای خو. و چینل از مو را ضرور سابسکرایب کنید چرا که ما در چینل این رقم ویدیو های تکنیکال و اینفورماتیو برای شما همیشه میاریم. خب تا دیگه ویدیو را ما را اجازه بدید. خیال خوب بگیرید. خدا حافظ.